کینگدام کام دلیورنس 2 خیلی از چیزی که فکر میکنید بهمون نزدیکتره. تو این ویدیو قرار درباره تاریخ عرضه و اطلاعات منتشر شده از بازی صحبت کنیم. لایک و کامنت و سابسکرایب به چنل یوتیوب ما رو هم فراموش نکنید. چند ماه پیش بود که تاریخ عرضه دقیق کینگدام کام دلیورنس 2 مشخص شد، اما چند هفته بعد از اون رونمایی استودیوی سازنده بازی رسما اعلام کرد که کینگدام کام دلیورنس 2 زودتر از موعد عرضه خواهد شد و قرار در تاریخ 4 فوریه 2025 یا همون 16 بهمن 1403 عرضه بشه. در هفته های آینده هم منتقدان میتونن نقدها و نظرهای خودشون رو در فضای اینترنت با بقیه به اشتراک بذارن و گیم پلی های خودشون رو منتشر کنن. حالا شما نظرتون رو تو بخش کامنت رو بنویسید. آیا منتظر کینگدام کام دلیورنس 2 هستید؟ نظرتون دربارش چیه؟ حتما تو بخش کامنت ها نظرهاتون رو بنویسید. لایک ویدیو، سابسکرایب چنل یوتیوب هم فراموش نکنید. دمتون گرم.